تپه‌ای در دشت‌های استان همدان که حدود 2700 سال بنایی رو در دل خودش جای داده بود. ارگ و معبد نوشیجان سالم‌ترین بنای بجامانده از دوران ماد که سده‌ها پیش به عمد با خشت و خاک پر شده. بعد از دیدن دستگند زیرزمینی شهر سامن به سمت تپه نوشیجان در 20 کیلومتری شمال غربی ملایر در استان همدان میریم. تپه‌ای با ارتفاع 37 متر که به تمام دشت‌های اطراف مشرف است. رودخونه ملایر 1.5 کیلومتری جنوب این تپه قرار داره. حکومت ماد از جمله دوره‌هایی است که علی‌رغم اهمیت فراوانی که داره اطلاعات زیادی در موردش نداریم و بیشتر اطلاعاتی که در مورد این دودمان ایرانی وجود داره نوشته‌های بابلی و آشوری هست. بر اساس بررسی‌های تاریخی، زبانی و یافته‌های باستانشناسی امروز بیشتر پژوهشگران بر این باورند که مردمانی که پادشاهی ماد رو پایه‌گذاری کردند یک قوم ایرانی تبار و ایرانی زبان بودند. به همین دلیل پادشاهی ماد رو میتونیم یکی از نخستین دولت‌های ایرانی در غرب آسیا بدونیم و شاید بشه گفت نخستین شاهنشاهی ایرانی تبار از نظر وسعت قلمرو، ساختار سیاسی و اداری. البته در دورانی که اتحادیه قبایل ماد در حال شکل گیری بودن، این سرزمین تنها در اختیار اونها نبوده. اقوام دیگری همچون ایلامی‌ها، گوتی‌ها، کاسی‌ها، هوری‌ها و ماناها نیز در نواحی گوناگون زندگی می‌کردند. تپه نوشیجان در سالهای 1967 تا 1977 توسط هیئت انگلیسی به سرپرستی دیوید استروناخ مورد کاوش قرار گرفت که در نتیجه اون مجموعه بناهای ارزشمندی که کمک بزرگی به شناخت معماری دوره ماد میکنه کشف شد. بناهای موجود در این ارگ از سمت شرق شامل انبارها، معبد مرکزی و اصلی، تالار ستوندار و معبد قدیمی هست. با توجه به تاریخ گذاری صورت گرفته، بنای اصلی نوشیجان بین سال 750 تا 650 پیش از میلاد ساخته شده. چهار اتاق مستطیل شکل در سمت شرقی ارگ به عنوان انبار ارگ شناخته شده. در ورودی شرقی یک راه پله برای دسترسی به پشت بام و یک اتاق که احتمالاً برای نگهبانی انبارها بوده دیده میشه. اینجا تاق بوده، تاق آهنگ تویزه‌ای، یکی از شاهکارهای دوره ماد به حساب میاد. قبل از اون اصلا هیچ جا دیده نشده اجرا بشه. بعد از اون دیگه، بعد از دوره ماد توی دوره هخامنشی، اشکانی، ساسانی و اسلامی استفاده شده. حالا نمونه‌های متفاوتی بوده و رفته رفته هم تغییر پیدا کرده. این هم یه اتاق دیگه، این قسمت هم باز تاق بوده. از دیوار جنوبی به سمت معبد مرکزی میریم. زیباترین و مهمترین بنای ارگ
که با پلان نیم چلیپایی ساخته شده. بعد از ورود به معبد به پیشخوان معبد میرسیم و بعد از اون به صحن اصلی. در بدنه معبد تاقچه‌هایی ساخته شده که به پنجره کور معروف هستند. در اینجا نیز مثل کعبه زرتشت در نقش رستم و زندان سلیمان از تورفتگی‌ها و برآمدگی‌ها برای زیبایی معبد استفاده شده. شاید بتونیم این سبک رو نمونه اولیه از مقرنس‌کاری بدونیم که در دوره اسلامی در مساجد و خانه‌های قدیمی به وفور دیده میشه. اگر توجه کنید طرح‌های چلیپا که یکی از نشانه‌های مهرپرستی است در دیوارهای این معبد دیده میشه. یکی از دلایلی که می‌بینید سالم مونده این آجرها خیلی تر و تمیز مونده، کامل این قسمت پر شده بوده با سنگ‌های خورده و خشت و گل تا 6 متر پر شده بوده که زمانی که کاوش میکنن سال 1966 دیگه این قسمت رو تخلیه میکنن و با یه همچین بنای زیبا و سالمی از دوره ماد میرسن. در کاوش‌های سال 1935 در ارگ پارسه توسط حفاران دانشگاه شیکاگو کتیبه منحصر به فرد کشف شد که برخلاف کتیبه‌های دیگه متنی تکراری نیست و خشایارشاه داستانی رو روایت میکنه. او میگه که از میان سرزمین‌هایی که از پدرم داریوش به من رسیده جایی بود که دیوان را میپرستیدند و در آنجا دیودان بود. من دستور دادم در آنجا اهورامزدا پرستیده شود. خشایارشا در کتیبه نمیگه که دیو پرستان در کجا زندگی میکردند. عده‌ای محل دیو پرستان رو بابل میدونستند و عده‌ای هم در آتن یونان که خشایارشا اون رو به آتش کشیده. اما کریستنسن در کتاب در باب دیوشناسی ایرانی متن کتیبه ضد دیو رو اشاره به سرزمین‌های درونی ایران و نبرد میان دین‌های ایرانی دونست و گفت این کتیبه همزمان با وندیداد نوشته شده. وندیداد یعنی قانون ضد دیو، بیانیه‌ای که مغان زرتشتی بر علیه دین‌های دیگه نوشتند. بعد از کاوش تپه نوشیجان، گریشمن با یادآوری از کتیبه ضد دیو خشایارشا ساختمان نوشیجان تپه رو یک دیودان دونست. فضایی نیایشی که مربوط به دین قدیمی ایرانی بوده و تاریخ پر شدن اون مطابق نبرد خشایارشا با ادیان دیو یسنا در خاک ماد هست. از این نمونه بناهای مذهبی پر شده با خاک و خشت در بخش‌های دیگری در ایران در قلمرو ماد نیز کشف شده. زاربلاغ علی‌آباد، قلعه واسون در کهک قم، تپه ازبکی و تخچرآباد بیرجند از نمونه بناهای دینی دوره ماد هست که مانند نوشیجان دفن شده بودند. نبرد دائمی بین دیو یسنا و مزد یسنا در ایران باستان هرگز پایانی نداشت. به عکس اونچه گفته میشه که دین رسمی ایران در دوران ساسانی زرتشتی بوده،
از قرار در تمام طول دوران پیش از اسلام و حتی پس از اون هم در بخش‌هایی از فلات ایران کماکان مردمانی بودند که به دین‌های قدیم ایران باور داشتند و از سوی خودشون یا دیگران دیویزن یا پرستندگان دیو خونده می‌شدند. این دیو به معنی ابلیس نیست، بلکه در اون زمان معادل خدا بوده. این قسمت پیشخوان معبد مرکزیه. این طاق‌هایی که اجرا می‌کردن حالا اومدم از بالا بهتر ببینید و متوجه بشید که به چه شکله. می‌بینید یه تقریباً 20 سانت این قسمت رو بیرون می‌ساختن، الان این قسمت هنوز مونده و یه سری طاق‌آهنگ تویزه‌ای روی اونا به صورت قوسی شکل می‌زدن، یکی از این طرف یکی از این طرف وصل می‌شده به هم دیگه و کامل تا این قسمت رو پر می‌کردن. روش رو هم باز برای اینکه محکم بشه روش رو هم با گل پر می‌کردن. یکی از کارهای جالبی که انجام دادن توی این تویزه ها مسلح کردنشون با نی بوده. یه جفت نی توی هر کدوم میذاشتن که توی بعضی از اونها که نشکنه و استحکام بیشتری داشته باشه. پوشش مسطح تیرپوش و طاق‌های ضربی خشتی از انواع دیگر سقف‌هایی هست که توی این ارک به کار رفته، اما پوشش با طاق‌آهنگ تویزه‌ای در تپه نوشیجان نوظهور بوده و قبل از این تاریخ در هیچ محوطه باستانی دیگری شناسایی نشده. این نوع سقف برای پوشش فضاهایی با عرض حداکثر 270 سانتی متر استفاده شده. شواهد نشون میده که این تکنیک در ابتدای راه خودش نبوده و احتمالاً سابقه طولانی در این منطقه و یا در میان مادی‌ها داشته. سقف این راه پله از همون طاق‌آهنگ تویزه‌ای درست کردن، ولی انحنای این قسمت دیگه کمتره چون عرض راه پله کم بوده، نیاز نبوده خیلی انحنای زیادی داشته باشه. فکر کنم معلوم باشه تقریبا این قسمت اینجا. این بخش هم تالار ستوندار هست، میبینید پای ستون‌ها تقریبا اینجا یه مقدارش مونده و یه زیرزمین هم اینجا داشته، سردابه که میرفته پایین. یه تشکرم کنم از امین حجاریان عزیز که وقت گذاشتن و بازسازی این بنا رو انجام دادن. لینک یوتیوبش هم میذارم توی دیسکریپشن. مکانهای زیادی رو داره بازسازی میکنه امین، هم باستانی هم بناهای معاصر و جدیدتر. حتما کانالش رو برید ببینید و دنبال کنید. در غرب معبد مرکزی تالاری ستوندار وجود داشته با 12 ستون چوبی در 3 ردیف 4 تایی که سقف تالار رو نگه می داشته. از این تالار به عنوان بار عام استفاده می شده تا مردم با حاکم و یا شاه منطقه دیدار و صحبت کنند. توی این تالار یه تونل به داخل زمین کنده شده که در زمان کاوش استروناخ حدس زده بود که راه فرار ارگ هست که اون رو رد کرد، ولی در کتاب جدید خودش احتمال داده اینجا مکانی بوده برای ذخیره یا دسترسی به آب برای نیایشگاه اصلی. غربی ترین بنای مجموعه معبد قدیمی است که احتمالاً اولین نیایشگاه در نوشیجان بوده. معبد به صورت اتاق مستطیلی شکل و در بدنه دیوارهای اون تاقچه‌هایی برای شمعدان،
و نزورات وجود داره. همانند بسیاری از مباحث دیگه هنوز در مورد دین قوم ماد و حتی خود هخامنشیان اطلاعات موثقی وجود نداره، ولی با مجموع شواهد تاریخی، باستان شناختی و نام شناختی میتونیم بگیم که مادها دست کم در دوره‌ای که به اوج حکومت خودشون میرسن زرتشتی بودند و به مجموعه‌ای از باورهای میترایی مزدایی ایرانی اعتقاد داشتند. البته نه کل سرزمین. برای پیش از اون هم شواهدی وجود داره که دین قدیم مادها دین مهر یا میترا پرستی بوده و در لحظه پیدایش پادشاهی متحده ماد اکثریت مهر پرست بودند. برای نمونه چوپان مادی که بنابر روایت هرودوت کوروش نوزاد رو پرورش میده نامش مهرداد بوده، یعنی پرورده خدای مهر، یا مترگو نام شخص مادی دیگری که در کتیبه های آشوری اومده و به معنی باورمند به میترا هست، یا فرورتیش نام شاه ماد که در کتیبه بیستون هم اومده به معنی باورمند به فروهر که نشون میده یک زرتشتی بوده. به نظر میرسه بخش بزرگی از ساکنان خاک ماد پیش از اون که به مزد یسنا روی بیارن به دینهای قدیمی ایرانی باور داشتند. امیدوارم که از دیدن این ویدیو هم لذت برده باشید. ممنون که تا اینجای برنامه همراهمون بودید. دیگه داریم خداحافظی میکنیم با تپه نوشیجان و این ارگ زیبا از دوره مادها. یه برنامه مفصل‌تر حالا از خود شهر همدان هم درست میکنم، آثار تاریخی و جایی که باید بریم ببینیم. دمتون گرم. یادتون نره ویدیو رو لایک کنید، کامنت بذارید و اگر کانال رو هنوز سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنید. ویدیو شهر زیرزمینی سامن هم میذارم بالای صفحه، حتما ببینید. با توضیحات خانم موسوی بی‌نظیر بود واقعا. ارادتمند همگی. تا ویدیو بعد، بدرود.